هرچه ما پیش برویم احتیاج ما به کتاب بیشتر خواهد شد. این که کسی تصور کند با پدید آمدن وسایل ارتباط جمعی جدید و نوظهور کتاب منزوی خواهد شد، این خطاست. ابزارهای نوظهور مهمترین هنرشون این است که مضمون کتابها و محتوای کتابها و خود کتابها را راحت و آسان منتقل کنند. جای کتاب را هیچ چیزی نمیگیرد. به گمان من یکی از بدترین و پرخسارت‌ترین تنبلی‌ها تنبلی در خوندن کتاب است که هرچه هم انسان به این تنبلی میدان بدهد بیشتر می شود. کتابخوانی باید ترویج شود در جامعه.